باره شده است که خودتان را خوانده باشید. ای انسانی که خود را انسان میشماری، خودت را بخوان. انسان این یک اثر صنعت به‌بها و کتاب مکمل است. از همه وظیفه مهم انسان این خواندن و شناختن خویش است. این خیلی که باشد خودمان را به درجه عالی باید بخوانیم و بشناسیم. وجود انسان پر از بزرگی های به آخر و نتیجه محتشم پر است. ارگان های درونه و بیرونه انسان یکدیگر را محافظت میکردگی، دستگیری میکردگی، یاری میکردگی و با یک سیستم دادو گرفت محتشم ساخته شده است. هم وجود انسان با یک لایحه زودترین و نتیجه ثمره بخشترین تحریر کرده شده است. همه چیز در حقیقت با شکل دائمی و با خیرات جایگیر کرده شده، یک جایه و تنظیم کرده شده است. اگر از وجود انسان بازدید کرده می توانستیم، با آن قدر حادثه های حیرت انگیز و عبرتانه روبرو می شدیم که از محتشمی این موجودیات بزرگ چرا خبر نداریم گفته آه و فریاد می کردیم. برای بازدید کردن وجود انسان احتمال نیست، اما با یک اصول مانند کردن از نزدیکتر شناس شدنمان ممکن است. با یک مثالی که شخص وجود را به شهر مانند کرده است حرکت کنیم، به معجزه انسان از نزدیک شناس شده می توانیم. وجود ما از میلیون ها خانه عبارت است، یعنی شهری است که کارگران این شهر اتم ها به ایست کار کرده، خانه ها، فابریکا و زوادها و محله ها ساخته ایستادند. در نوار پیش درباره اتم ها سخن گفته بودیم، می توانید تماشا کنید. شهر باشد با یک راه مکمل و شبکه کانال تقویت کرده شده است. ماموران خوراک در این راه و شبکه های کانال از هر یک خانه بازدید کرده آنجا طعام میگذارند و اخلاط و پرتاب های آنها را میگیرند. همه خانه های این شهر زنده است. هر یک خانه یک مدت معین زندگی کرده میمیرند. به جای مردگان خانه های نو بنیاد می شوند. هر لحظه در این شهر هزارها ویرانشوی و از نو ساختمان جریان می شود. با وجود این در این شهر یگان به انتظامی دیده نمی شود. برای دوام حیات در شهر و فعالیت ها در خانه ها، طعام هایی که خیلی ضرور است از بیرون گرفته در یک دگ بزرگ پخته و با واسطه شبکه های تقسیماتی به شهر روان کرده می شود. انبار و تهخانه های طعام، تشکیلات بلندگویک میکروفون و کلانک سپیکر، خطهای تلفن و قلبه ها، تشکیلات محافظتی و دستگاه آگاه کننده، سیستم گرمشوی و به قبرستان ها نیز به اعتنایی نشده است. در درون شهر یک سیستم مکمل علاقه ساخته شده است. برای سیستم اداره کنی کامپیوترهای وظیفه دار در کجای شهر چه حادثه رخ می‌دهد آن زمان خبردار شده وظیفه اشان را اجرا می‌کنند. ناگهان در یگان منطقه کمبودی پیدا شود، آن زمان مرکزهای علاقمند کارهای علاقمند را تأمین می‌کنند. دروازه هایی که برای بیرون شهر گشوده می شود، برای مشاهده بیرون و شنویدن نیز تجهیزات های وجود دارد. این تجهیزات ها با کامپیوتری که در بالای شهر وجود دارد وابسته است. برای حمایت شهر از خطرهای بیرونه که احتمالیت دارد، عسکران برای نوبت ایستادن وظیفه دار کرده شدند. این عسکران خطا کرده یا اینکه عصیان برداشته وظیفه را نپرتافته به جای دیگری نمی روند. هر کس وظیفه اش را عزیز دانسته به درجه عالی اجرا می کند. با یگان به انتظامی یا به اطاعت روبرو شدن ناممکن است. این خیلی که باشد استای این شهر ناکمبود کیست؟ این معجزه انسانیت که همه را به حیرت آورده است، وظیفه اصلی انسان چیست؟ ارگان ها و دستگاه هایی که در وجود انسان جایگیر کرده شده است، تمامی زیبایی های کائنات، نعمت ها و امکانیت ها برای فرمایش و خدمت رسانی انسان تأمین کرده شده است. همه این چیزها برای قناعتمند و براحت شدن انسان ها آماده کرده شده است. دوستان عزیز، اینک رسیدیم به پایان قسم شما که هستید. تا نواری نوبتی شاد و پیروز باشید.